دوستا، برای قهرمان کوچک افغانستان تین مس جان یک آهنگ شاد خواندم که یک ورزشکار با استعداد بالا است. دوستا، تین مس جان افتخار افغانستان است. پس ویدیو را تا آخر تماشا کنید. با تشکر. یک شعر بچه پیدا شد، طعم شیر این پیروزی را در نوجوانی چشید. شعر فاریاب است و در رینگ بازی غوغا برپا می کند. با غیرت افغانی مرزهای پیروزی ره باز کرد. دستکش عزت به دست و کمربند پیروزی دارد. این قهرمانه با صفای ما. ماشاءالله حسیب‌الله جان تین مس، قهرمان کوچک ما. بر شانه هایت پرچم افغانستان افتخار دارد. تین مس با غیرتی نور چشم فاریابی، پیروزی در جنگ های توست ای جوان کامیاب. مدالا برگردنت، پیروزیت مبارک باشه. آدم و عالم بحث لایقی تو ره می کند. در نگاهت امید یک ملت روشنی می کند. در کلامت بوی مردی، بوی پیروزی می دهد. ای قهرمان کوچک نه و ظهور افغانستان. خنده کو که پیروزی همیشه همراه تو. از میان رینگ بازی تا به اوج قلعه‌ها، تیز و چالاک پیش برو ای سعد امید افغانستان. بلخ و فاریاب و مزار شریف پشت پناه تو است. سربلندی تو در جهان از بلخ فاریاب تا مزار شریف آرزوی ما. ماشاءالله حسیب‌الله جان قهرمان کوچک ما. بر شانه هایت پرچم افغانستان خودنمایی می کند. تین مس با غیرت نور چشم مایی، پیروزی در جنگ های توست ای جوان خوشنام. همیشه کامیاب باشی، زنده باشی، قهرمان نسل جدید